درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع گل گلایول هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن گل شاخه‌ای گلایول که میخوام شمعش رو امروز به شما آموزش بدم، این گل بسیار راحته ولی باید حتما قالباشو داشته باشید. حتما یعنی قالبای کاتر و وینرش رو تهیه کنید. کاتر و وینر گلایول اینا هستن در 3 سایز و وینرش هم به این صورت. رنگی که میخوام درست کنم صورتی. برای درست کردن ساقم که استیوکس، برای درست کردن گلم که از پارافین اسپیوکس یا گرانول گل روسی. البته دوستان شما سوال پرسیده بودین، کامنت گذاشته بودین که برای درست کردن ساقی که از استیوکس استفاده میکنین حالت شکننده داره و نمیتونین ساقه رو خوب رولش کنین. من توصیه میکنم که برای درست کردن ساقه حتما این دوتا پارافینا با هم قاطی درست کنین. یعنی اگه 3 تا دونه 4 تا دونه از استیوکس رو برمیدارین بندازین داخل ظرفتون که به طریق بنماری ذوب بشه، یک مقدار حدود به این اندازه، به اندازه مثلا 50 گرم میتونین اسپیوکس هم با این قاطی دوتا رو با هم دیگه مخلوط بریزین تو ظرفتون که با هم ذوب بشه. بعد بهش میتونید رنگ سبز هم اضافه کنید. حالا من این دوتا رو با هم دیگه قاطی ریختم داخل ظرف که ذوب بشه. دوتا پارافینا رو که با هم قاطی کرده بودم ذوب شده. میریزم داخل لیوان کاغذی. چون استیوکس خودش رنگ داره، تقریبا این پارافینی که الان ذوب شد رنگ داره ولی خب رنگش یه مقدار کمه. یه کوچولو بهش رنگ سبز رو اضافه میکنم که یه مقدار رنگ ساقمون پررنگ تر بشه. قبل از اینکه شما این پارافین رو بریزید روی صفحه سیلیکونی حتما با دستمال کاغذی و پارافین مایع خوب این صفحه سیلیکونی رو تمیز کنید. حالا من اینو خیلی آروم روی این صفحه سیلیکونی میریزم و بعد با قاشقم به همین صورت به شکل مستطیل پهنش میکنم. چون میخوام ساقه درست کنم سعی میکنم که به صورت مستطیل در بیاد. میذارم تا سرد بشه. از صفحه سیلیکونی جدا میکنم. حالا به صورت مستطیل اینو در میارم. نخ فتیله رو آماده کردم، پارافین زدم اینجا گذاشتم. حالا میذارم اینو ابتدای کارم و اینو به این نخ فتیله ابتدا یه مقدار فیکسش میکنم، محکم میکنم و بعد اینو رولش میکنم. بچه‌ها اگه استیوکس رو با اسپیوکس قاطی کنین دیگه اون مشکلتون حل میشه. راحت میتونین ساقه رو درست کنین. چون اگه بخواین فقط با اسپیوکس درست کنین بعد میخواین گل بهش نصب کنین این ساقه همش خم میشه. اما اگه استیوکس رو باش قاطی کنین هم میتونین راحت ساقه درست کنین هم دیگه اون مشکل نرمی و خم شدنش هم حل میشه. ببینین راحت این رول شد. این الان ساقه گل گلایلمون. آزادش هم میتونیم با قیچی بزنیم. وقتی که با قیچی زدین خوب اینو محکم کنیم به بدنه خود ساقه. این از ساقه گلایل.
حالا برای درست کردن گلبرگ ها و غنچه بسته و باز گل گلایول فقط اسپی وکس گرانول گل روسی رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. میزان پارافینی که میخواین ذوب کنین حدود 150 گرم هستش. بریزین داخل یه پیمانه و بذارین روی وزنش کنین و بذارین به طریق بنماری که ذوب بشه. اسپی وکس ذوب شد، همون گرانول گل روسی به طریق بنماری گذاشتم ذوب شد. حالا میخوام اول از غنچه شروع کنم، پس یه مقداری از اینو میریزم داخل لیوان کاغذی. همه رو رنگ صورتی بهش نمیزنم. برای یه شاخه گل گلایول حدود میتونین 4 تا غنچه درست کنین کاملا بسته، 2 تا غنچه نیمه باز، یه دونه گل نیمه باز و 4 تا هم گل باز. حالا کم کم اینا رو بهتون یاد میدم. ابتدا برای درست کردن غنچه یک مقداری بهش رنگ سبز بهش اضافه میکنم. یه مقدار رنگ سبز ریختم و هم میزنم. حالا اینو روی این صفحه پهن میکنم. آقا شد. پهنش میکنم تا خشک بشه. برای درست کردن این غنچه های بسته میتونیم از این کاتر سایز کوچیکش کمک بگیریم. کاتر میزنیم. اینا رو که کاتر زدم یه مقدار ما بین 2 تا انگشتم لبه هاش یکم نازک میکنم. تعداد زیادی رو اینو کاتر زدم و اینجا گذاشتم. حالا طریقه غنچه درست کردن رو بهتون بگم. ببینین اینو کاتر زدم و یه مقدار ما بین 2 تا انگشتام فشارش دادم که یه مقدار باز بشه. حالا ابتدای کار ببینین حالت انعطافی داره و خیلی راحت درست میشه. ابتدای کار غنچه رو کامل ببندین، اولی رو به این صورت، زیرش هم تو دستتون نگه دارین، نگاه کنین، نه دومی رو روبروش نگه دارین، فقط یه قد باشن، یعنی قدشون یکی باشه و اینم سعی کنین که ابتدای بالاش بسته باشه، باز نباشه. رو هم بیارین و زیرش رو تو دستتون نگه دارین و فشار بدین. غنچه های گلایول حالت کشیده داره، یعنی کوتاه و حالت توپل نباشه، بلند و کشیده باشه. یه گلبرگ دیگه میذارم روبروش و اولین غنچهش درست شده. کاملا فشار بدید و زیرش رو تو دستتون نگه دارین و به این صورت اینو به این صورت حالت چرخشی ما بین 2 تا انگشتون بچرخونید. این شد اولین غنچه. شما از این مدل غنچه میتونین تعداد 4-5 تا درست کنین و بذارین. 5 تا غنچه درست کردم، غنچه کاملا بسته بدون گلبرگ. اینجا درست کردم گذاشتم. ببینیم چه تعدادی استفاده میشه. حالا برای درست کردن غنچه نیمه باز یه مقدار از اینو، از اینکه پارافینم ذوب شده رو داخلی میریزم. خیلی کم بهش رنگ اضافه میکنم. میتونیم با قطره چکان هم این کار انجام بدیم. رنگ خوب قاطی میکنم. همین موقع که الان پارافینم داغ هست میتونم اسانس بهش اضافه کنم، هم بزنم. یه چند قطره بهش اسانس بزنیم، خوب هم بزنیم وقتی پارافین داغه. حالا همینم روی صفحه سیلیکونی، البته صفحه سیلیکونی رو خوب تمیز کنید. بند کنید. اون مقدار پارافینی که داشتم این رنگوی چند قطره ریختم که صورتی خیلی خوش رنگی در اومد. حالا از این صفحه سیلیکون جدا میکنم اینا رو.
شما برای درست کردن گل گلایول میتونین از خود گل شاخه‌ای طبیعیش الهام بگیرین. یعنی میتونین برین تو گل فروشی خوب نگاه کنین، از بالای گل غنچه های بسته شروع میشه و بعد غنچه نیمه باز. پس بنابراین این مقداری که من ذوبش کردم اینجا گذاشتم همه رو نمیخوام غنچه بسته درست کنم یا غنچه نیمه باز درست کنم. یکی دو تا غنچه نیمه باز درست میکنم، بعد میرم کم کم به گلای بزرگش میرسم. از یه دونه رو بر میدارم، از این یه دونه من 2 تا کاتر میزنم به این صورت. مثل همون، چون حالت بسته داره که یه مقداری فقط از این گلبرگ مشخصه، ما بین 2 تا انگشتان میذارم و اینو میکشم که یه مقدار پهن بشه. یه مقداری اینو میبندم یه کوچولو به این صورت. فقط پایین کار در نظر داشته باشیم که حالت بلند در بیاد. قسمت بالاشم یه کوچولو بسته میشه. این یکی رو میذارم روبروش. میتونیم با انگشتاتون کاملا قسمت بالای گلبرگ رو حالت بدین. حالا یه کاتر دیگه میزنم اینو با همین سایز کوچیکش. اینم دوباره همون کارو میکنم، میارم روبروی همون میذارم. دیگه با انگشتام دیگه این حالت فشار نمیدم به سمت این گلبرگ دیگه که بسته بشه، همینطور میذارم که به شکل باز بمونه. حالا یه مقدار از همون پارافینی که داشتم اسپی وکس و رنگ سبز بود، کناره های اون قنچه که میفته بچه دور نریزین، نگه دارین، دوباره ذوبش کنیم برای کاسبرگ این گلای نیمه باز استفاده کنیم. اینو اینجا میذارم. سبز رو ذوب کردم، همونی که داشتم. این دوباره دیگه اسپی وکس ذوب نکردم توش رنگ اضافه کنم. از کناره های اون قنچه که ریخته بود اونو برداشتم، ذوب کردم که برای کاسبرگ این استفاده کنم. حالا میخوام این غنچه ای رو که درستش کردم میخوام اینو کاسبرگ بزنم. دیگه از این کاتر کوچیک استفاده نمی کنم. کاتر سایز متوسط رو بر میدارم و میزنم بهش، چون اگه اون کوچیک رو استفاده کنم میاد نصف این قرار میگیره. یه مقدار میذارم روی این، اینو میذارم اینجور داخلش، یکم فشار میدم و اینو به این صورت میذارم روش قرار بگیره. پایینشو محکم نگه میدارم. یکی دیگم میزنم، دوباره همون کار رو انجام میدم. خطوطی که روی این داره همه روی این کاتری که زدم میافته. میزنم درست رو بروش باشه. پایینشم سفت میکنم. به این صورت غنچه نیمه بازش رو درست میکنم. از این مدل میتونین 2 تا یا 3 تا درست کنین. 3 تا غنچه نیمه باز درست کردم. حالا دیگه کم کم این غنچه ها میخوام باز بشن و غنچه باز میخوام درست کنم. غنچه باز رو با همین قالب متوسط من اینو انجام میدم. سه تا میزنم. دیگه وقتی که داریم میرسیم به گل، دیگه باید برای وسط اون گلا ما پرچم بذاریم. یه مقدار پارافین رو ذوب کردم و رنگ زرد درست کردم. اینم مثل همون دایره میریزم
که پرچمش رو درست کنم. ببینین دیگه میخوام غنچه باز درست کنم. الان ببینید از این سایز متوسط من 6 تا کاتر زدم اینجا گذاشتم، یه مقدار گذاشتم ما بین این انگشتام پهنش کردم، چون دیگه لبه های این گل گلایول حالت چین چین داره. حتی اگه بذارم داخل وینر که خطوطم بیفته بعد باید لبه هاش اینجا چین بدم. این کار رو انجام میدم میذارم. اینجا هم که برای پرچمش یه مقدار این پارافین رو ذوب کردم رنگ زرد ریختم اینجا گذاشتم. حالا اینو بر میدارم میخوام این پرچم وسطش یه چند تایی بذارم. نگاه کنید یه مقدارش رو قیچی کنید. برای درست کردن پرچمش این راحت ترین روش برای درست کردن پرچمه. یه مقدارش رو برش بدین، بعد ما بین انگشتتون نگه دارین که اون خط برشش از بین بره. میتونین از این مدل به این صورت، فقط ظریف و نازک باشه. یه چند تا درست کنیم بذارین. برای هر گلی 2 تا پرچم 2 تا 3 تا خوب براش بمونه. میتونین حالت پیچ بدین یا به همین صورت صاف. یه چند تا درست کنین از همین بذارین. خب دوستان ببینید الان دیگه کم کم داره این گل خودشو باز میکنه و از غنچه باز داره شروع میشه. میتونین قسمت وسطش رو یعنی ابتدا که دارین غنچه میکنین فیتیله رو بذارین کنارش. یکی از این پرچم‌ها هم که درست میکنین، پرچم‌ها خیلی راحتن درست کردنش که بهتون گفتم، کنارش میذارین. یعنی در واقع غنچه‌ای که داره باز میشه 3 تا گلبرگ داره و 2 تا کاسبرگ هم کنارش. الان بهتون یاد میدم که این چجوری درست میشه. با این کاتر سایز متوسط اینو من پارافین ذوب شده رو کاتر زدم. اما دیگه اینو میذارم ما بین انگشتام کاملا بازش میکنم. به حالت چین چین میفته. حتی اگه بخواین وینرم بزنین نگاه کنید خوب فشار میدم خطوط روش میفته. ببینید لبه هاشو یکم چینم میتونیم بدین که زیباتر میشه و طبیعی تر میشه. تمام گلبرگ ها رو این کار انجام میدم. اول با انگشتام پهنش کردم بازش کردم بعد گذاشتم داخل این وینر و اینو خوب فشار دادم تا خطوط روش بیفته. خب حالا از اولین گلبرگ ابتدایی که از این پرچمایی که به شما گفته بودم فرقی چی کنین، میتونین قسمت بالاشو یکم حالت تیزش کنین، بذارین قسمت وسطش یکم از خود گلبرگ بیاد پایین تر. یه دونه از این فتیلهایی که پارافین زده باشه میذارم قسمت وسطش. این قسمت پایینش رو میگیرم میبندم. دیگه کاملا اینو غنچش نمی کنیم. فقط قسمت پایین رو میبندیم. سه تا در سه طرفش اینو میذارم. دومی رو که میخوام بذارم نصفش میره زیرش و نصفش میاد کنارش میمونه. سومین گلبرگم ما بین این دوتا قرار میگیره. به این صورت یک غنچه نیمه باز درست میشه که هم پرچم داره و هم فتیله. مازاد فتیله هم با قیچی میزنیم. فقط قد گلتون رو کوتاه نکنید. حالا باید دو طرفش رو کاسبرگ بگیره. همین کاتر وینر رو روی همین پارافینی که خشک میشه رنگ سبز بزنیم. با دستون یک کمی رو پهنش کنیم. حالا شکل یک کاسبرگ رو با قیچی در بیاریم. دیگه قانون خاصی نداره. این قسمت بالاش نگاه کنیم. شکل کاسبرگ میشه. این که حالا اینجوری شد میتونیم با انگشتون خوب پهنش کنیم. در دو طرفش اینو میذاریم. راحت میچسبه. خب دیگه میخوام حالا گل بزرگش رو درست کنم. از کاتر بزرگ استفاده میکنم. چیزایی که آماده هست اینجا گذاشتم.
برای هر یک گل بزرگ 6 تا کاتر باید بزنم. پس گل بزرگ ما 6 تا گلبرگ داره. ابتدا گلبرگ ها رو باز همون کار رو انجام میدم. میذارم ما بین انگشتام، هم کمی پهنش میکنم، وینر میزنم. ببینید وقتی که پهن میشه میره داخل وینر، حالت چین برمیداره. فشار میدم. وقتی که در میارم خوب نگاه کنید، لبه هاش چین داره و شفاف و خطوط هم روش افتاده. هر 6 تا رو همین کار رو باهاش انجام میدیم. من 6 تا گلبرگ آماده کردم اینجا گذاشتم. دوستان حتما این کار رو انجام بدین. اول گلبرگ ها رو ما بین انگشتاتون خوب پهن کنین، بعد وینر بزنین که بذارین حالت طبیعی در بیاد. حالا این پرچم ها رو برای داخل خود گل که گل کاملا باز هست باید 3 تا از این پرچم ها بذاریم. نگاه کنید. یه دونم فتیله میذارم وسط اینا. فتیله کمی بلندتر باشه. این پرچم ها رو به اون فتیله میچسبونم. حالا میذارم گلبرگ اولی قسمت وسطش. دیگه گلمون داره باز میشه و نباید قسمت پهلوهاشو ببندم. قسمت پایینشو میرم به این پرچم میبندم. دومین گلبرگ کنارش. وقتی که زیرشو بستم خود گلو باز میکنم. سومین گلبرگ درست روبروشون. وقتی که میرم زیرشون میبندم ببینین حالت غنچه میشه. من با دستم اینو کم بازش میکنم. به این صورت در میاد. حالا این 3 تا گلبرگم میذارم ما بین همینا. ببینین ما بین اینا یه دونه گلبرگ میذارم. فقط قسمت زیرشو محکم فشار میدم. هیچ کاری نکردم. نه چسب زدم، نه داخل پارافین گرم گذاشتم. همینجوری که میذارم زیرش بسته میشه. سومین گلبرگ رو که دارم میخوام بذارم ما بینشون سعی کنین این قسمت بالای گلبرگ رو یکم به سمت بیرون بکشین. اولی، دومی میشه ما بین این دوتا. یک کوچولو فقط این نوک گلبرگ رو به سمت بیرون هم کنین. و آخرین گلبرگم چه ما بین این دوتا که در واقع میمونه کنار همینا. قسمت پایین گلمون 2 تا کاسبرگ میگیره. کاسبرگ رو آماده کردم اینجا گذاشتم. اونا هم همینطور ما بین انگشتام یکم پهنش میکنم. به هر سمتی که دوست دارین میتونین کاسبرگ ها رو بزنین. حتی میتونین 3 تا کاسبرگ هم بهش بزنین. خب گل و غنچه ها رو که آماده کردم اینجا گذاشتم. دقت داشته باشید که گل گلایول یک طرف است، یعنی شما نباید دور تا دورش رو پر کنین. ابتدا از غنچه شروع میکنم. اولین غنچه رو اینجا گذاشتم قسمت بالای این ساقه. دومی رو نگاه کنین دیگه کنارش اینجوری نمیذارم مثل گل سنبل، میام پایین طوری که نصف این غنچه میمونه به نصف غنچه اولی. همینطور با انگشتم فشار دادم و اون به این فیکس شد. سومی رو به همین صورت میذارم این ور ساقه.
به این ترتیب. این هم میذارم ما بینش و آخرین غنچه هم اینجا میذارم. حالا غنچه نیمه بازم که 3 تا درست کرده بودم، اونی که بسته تره میذارم بالاتر. یکی هم میذارم ما بینش، یکی هم میذارم این سمت. حالا 2 تا غنچه نیمه بازم درست کرده بودم که یکی میذارم این طرف ساقم که مقدار خالی داشت. ببین دوستان با همین انگشتم فشار میدم و این کاملا به این ساقم میچسبه. یکی هم میذارم کنار این. اینا همشون این غنچه ها نیمه باز دیگه فتیله دارن. 2 تا گل درست کردم گذاشتم، یکیشو میذارم این سمت، ولی فقط گل دیگه زیاد پایین نیاریم. ببینین ابتدای این گل میمونه به انتهای این غنچه. زیرشو آروم فشار میدم. یکی هم میذارم این سمتش. و در انتها میتونین چند تا کاسبرگ هم بذارید. که این قسمت زیر گلتون رو بپوشونه. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع گل گلایل هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.